عیدتون مبارک. امیدوارم که سال خیلی خوبی داشته باشید. اولین ویدیو سال 1401 رو داریم واسهتون میگیریم. یه آبشار خیلی زیبا، استان فارس، شهرستان بوانات. 35 کیلومتر شهرستان بوانات فاصله داره، یه جورایی بین روستای منج و ریزکان. معروف به آبشار کوراز. بریم که یه ویدیو زیبا ازش داشته باشیم. هم خاطرات خوب داریم از این آبشار، هم خاطرات تلخ. امیدوارم که شما هم لذت ببرید. خب این آبشاری که الان مشاهده کردید، ما از بچگی تو این آبشار خاطره داریم. یعنی از حدود 8 سال 9 سالمون که بوده میادیم داخل این آبشار شنا میکردیم. خیلی خاطرات شیرینی از این آبشار داریم. قسمتی که الان دیدی مشاهده کردی، قسمتی که ما میادیم از این بالا که تو فیلم هم الان مشخص نیست، قسمت بالا میپریدیم پایین و این قسمتی هم که اون مشاهده میکنی خاکای نرمی بود که بعد اینکه از آب می اومدیم بیرون، بریم داخل این خاکای نرم، شنای نرم خیلی گرم و خوب و لذت بخش بود. خیلی خاطره داریم. تا یه چند سالی که گذشت اتفاقات تلخی افتاد که اون شیرینی‌های قدیمی دیگه از بین برد، که هرچی ما خاطره داشتیم که وقتی زمانی که الان میایم اینجا اصلا یه حس بد بهمون میده. این اتفاق چه بود؟ اتفاق این بود که حدود تقریبا 5 نفر بودن. آره 5 نفر تو این آبشار غرق شدن. نمیدونم دلیلش چی بود. یه عده‌ای بلد نبودن شنا بکنن، یه عده‌ای جونی آبشار زمانی که ما اینجا شنا می‌کردیم خیلی با مواظب باشی. حالا نمای پایینی که متوجه میشید صخره‌هایی داره. اصلا حالت بعضی وقتا چون سیل میاد این آب یه بار پرش میکنه اینا، یه بارم خالیش میکنه. پس این گول میخوردن که متوجه نمیشدن که این خالی داره. یه دفعه مثل پله بود، یه پاشون خالی میشد میرفتن دیگه. شنا بلد نبودن دیگه، نمیتونستن کاری انجام بدن. که دو تا دختر بودن که خفه شدن اینجا و 3 تا پسر بود که آخرینش هم فکر کنم 1 سال قبل بود. یه پسر جوانی بود، حدود 20-22 ساله بود که تو این آبشار از این قسمت بالا که پریده بود پایین دیگه نیامده بود بالا. و بدیه این آبشار اینه که زمانی که غرق می شدن داخلش خیلی زمان می برد تا بشه اینا رو پیدا بکنین. حتی یه نفر 48 ساعت داخل آب بود. خیلی سخت بود تا تونستن قواسا اومدن، هم اهالی بچهای اهالی اومدن اینجا تا تونستن اینو بیارنش بیرون. که من یادمه تو شاخه میلگرد 6 متری، یعنی 12 متر میلگرد ما میدادیم داخل که تو بتونیم اینا رو بکشیم بیرون، چون واقعا این صخره‌ها زیرش کلاً خالیه. وقتی که آب از بالا میریخت باعث میشد که هول بده طرف داخل زیر این صخره‌ها، سخت میشد پیداشون بکنید. امیدوارم که ناراحتتون نکرده باشم. واقعا برای من که خیلی سخت بود، دردآور بود برای کسایی که عزیزانی که دست دادن توی این آبشار. حتی آخرین بار تصمیم گرفتن که اینو تخریبش بکنن کلاً.
یعنی گفتن که میایم منفجرش میکنیم که این سنگا بریزه داخلش که پر بشه، ولی تا حالا این کار رو انجام ندادن. باید راهکارهای دیگه پیدا بکنن، راهکارهایی که تابلو بزنن که متاسفانه اهمیت ندادن تا الان. تابلو بزنن که شنا نکنید، یا نمیدونم یک کاری باید بکنن که اتفاقات دیگه نیفته. بریم قسمت بعدی ویدیو ببینیم، لذت ببریم. قسمت که واسهتون تعریف کردم، گفتم یه نفر 48 ساعت طول کشید تا از آب آوردنش بیرون. آخرش هم این اتفاق افتاد که موقع آبی که از اینجا رد میشد میرفت پایین، اومدیم چیکار کردیم؟ اومدیم ماشینای سنگین لودر نا اومدن این قسمت رو که مشاهده کلا بستن با لودر، کلا این قسمت رو بستن، آبو کردن این طرف، این قسمت این ور که کلا دیگه آب داخل آبشار، قسمت این اصلیه نیاد، حجم آب کم شد تا تونستیم که این اتفاق بیفته که بتونه پیداش بکنیم. خب با هم دیگه بریم که قسمت از پایین آبشار هم واسهتون بگیریم. خب این داخلی از ویو زیبا از داخل آبشاره. ببین ما این آبشار رو خاطر خیلی باهاش داریم، همونجوری که بهتون گفتم به شکل‌های گوناگون همین آبشار رو دیدیم. زمانی بوده که اینقدر آب زیاد بوده، این صدای خیلی خوب زیبایی داشت که آب وقتی که میره پایین. یه زمان هم بوده که اصلا یه قطره آب داخل این آبشار نبود، یعنی کلا اینجا خشک بوده. یعنی ما قشنگ بهتون گفتم که این زیرا که میگفتم خالیه، قسمت ها قشنگ با چشم دیدیم اینا رو. خب خشک بود دیگه، قشنگ مشخص بود. زمانی که آخرین باری که اومدیم اینجا شنا کردیم که من یادمه، این قسمت ها آب نبود، یک کوچولو آب از این کنار سنگا میرفت پایین. کلا اینا شین بود، اینجا شین بود کلا اینجا. لباسامون که می آوردیم بیرون قسمت اون بالا اینجا داشت میذاشتیم و زیر اون آبشار از اینجا شنا میکردیم به قسمت اون سمت آبشار. الان مشخص نیست دقیقاً زیر آبشار یه تاقچه بود که میرفتیم زیر اون تاقچه میشستیم. بعضی وقتا هم دستمون میگرفتیم به این سنگا تا میرفتیم میرسیدیم به اون آبشاره. الان که فکرش میکنم اگه بخوام الان بیام شنا بکنم میترسم، واقعا ازش میترسم، چون که گفتم بهتون چند نفر اینجا با اینکه شنا بلدم، خیلی اینجا شنا کردم، حدود 10-15 سال داخل این من شنا کردم، تابستونا که میشه کلا میومدیم، ولی الان که فکرش میکنم میترسم، نمیتونم برم داخل شنا، یه ترسی داره الان. بعد اون موقع اینجوری نبود، خیلی حجم الان بهش میخوره که عمقش خیلی زیاد باشه، چون سیلای فصلی که میاد گفتم بهتون کلا سیل زیاد که بیاد کل شینا رو داخلش میبره بیرون، بعضی وقتا شین میاره پرش میکنه. اصلا الان نمیشه متوجه بشی که کجاش عمقه کجاش عمقی نداره. یکی از دلایلی هم که خفه میشدن همین بود، غرق میشدن همین بود، نمیدونستن
پله‌ای میشد، میرفتن یهو زیر پاشون خالی میشد، دیگه نمیتونستن کاری بکنن که قسمت ها آب، موقع حجم آبم زیاد بود، آب همینجور که از بالا میره باعث شد که هدایتت بکنه به سمت زیر صخره ها. وقتی هم که دیگه کسایی که خفه میشدن میزد آب میبرشون زیر این صخره ها، سخت میشد پیداشون بکنید. اگه این ویدیو دوست داشتید لایک کن، سابسکرایب کن، حتما به اشتراک بذار برای دوستات. یه چیز خیلی جالب میخوام بهت نشون بدم، این قسمت رو که دیدید قشنگ همینو میخوام بهتون یه جور دیگه بهتون نشون بدم، اما همراه باشید. خیلی جالب واسه من که خیلی جالبه، بریم میکنم شاید واسه شما هم جالب باشه. خب اون قسمتی که گفتم هم نشونتون بدم که خیلی جالبه اینجاست. بالا کراز بود، ما به اینجا میگیم کراز کوچولو، یعنی دقیقاً هرچی که اون بالا دیدی یه چیز کوچولوترش اینجا میبینی، خیلی شبیه به هم. که اینجا حالا الان موقع ما اینقدر آب داخلش نبود، چون الان آب وایساده. خب ما که میترسیدیم بیا مثلا کلا داخل این، چون این مارای آبی داخلش بود. ببینید کلا شبیه قسمت بالا است، کراز بزرگه و حجم کوچولوترش. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشی. لایک و سابسکرایب رو بزن، اون زنگوله رو هم حتما فعال کن تا از ویدیوهای بعدی ما مطلع بشی. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.